بچه‌ها امروز هم بالاخره فرا رسید و امروز برای من یه روز خیلی بزرگه، چون که قراره که خونه دومی رو که توی پارت اولی بهتون گفته بودم، یعنی خونه اصلی رو بهتون نشون بدم. خونه‌ای که 4 تا اتاق داره. اگه خونه نبود من به هیچ عنوان اینجا رو نمیگرفتم. این خونه که میخوام بهتون نشون بدم خونه‌ای که قراره خودم توش زندگی کنم و خونه‌ای که واقعا من دوستش دارم. پس بدون معطلی بریم بهتون نشون بدیم. لیتس گو. بچه‌ها اینجا رو که میشناسید. به به، بفرما امیر خان. یکم چوسی میام امیر. بچه‌ها این دست کلید من رو می‌بینید. این جنسش از نقره اصله. یه وقت فکر نکنید چیزا. ما اینا رو از برند برادران گوچی و لویی ویتون گرفتیم. این حیاتی که شما دیدید، این حیاتی دیگه فکر کنم نیازی به نشون دادن نباشه، ولی بعدش از داخل خونه ما وارد این حیات میشیم. اول از همه ما این کلید بندازیم. این درم مطمئنم که شما دیدید، ولی جایی رو که ندیدید بفرمایید. اول بفرمایید داخل. ولی جایی که شما ندیدید دقیقاً همینجاست. این خونه رو یه خونه 3 خوابه بود که توی پارت اول بهتون نشون دادم. اون موقع این خونه که 4 خوابه است پر بود متاسفانه، و الان این خونه خالی شده و قراره که بهتون نشون بدم. اول اصلا ما کلید رو بندازیم. ببین حس خیلی خوبیه. بچه‌ها به خونه خودتون خوش اومدید. بفرمایید. اولین چیزی که ما اینجا داریم و شما نمیدونم شخصیت منو میشناسید یا نه، ولی خب یکی از بهترین چیزایی که من اینجا میتونم داشته باشم اینه که به محضی که وارد خونه میشم سمت راستی دستشویی کوچیک باشه، چون که من 90% از بدنم از مایعات تولید شده و اینا هی باید بیام بیرون هر 10 دقیقه یک بار. بچه‌ها میدونم اینجا جای ماشین لباسشویی و خشکشوییه و اگه بیاید داخل یه توالت کوچیک داریم که توالت مهمانه، توالت طبقه پایینه دیگه. یه جورایی یه دونه پله داریم اینجا که میره طبقه بالا و طبقه بالا رو بعدش بهتون نشون میدم و اینجا آدم میتونه کلی کمد بذاره و خرت و پرت بذاره. خب قسمت ورودی خونه رو دیدیم. قسمت بعدی که باید ببینیم آشپزخونه این خونه است و این خونه آشپزخونه‌اش کامله بجز یخچال. یه از نزدیک ببینید دیزاینش شبیه ایرانه، نه ببین تو قدیمی طوره، شبیه دیزاین قدیمی طور ایرانه و مثل اینکه این سنگه که اینجا هست، حالا جوری که من تو قرارداد خوندم این سنگه مثل اینکه سیاه بوده ولی اومدن روش روکش سفید زدن، چون گفتن سیاه خیلی تاریک میکنه اینجا، این اتاق خیلی تاریکه. یه ذرهشو بکنیم ببینیم چطوریه. امیر بچه‌ها شما تو کامنت ها بنویسید روکششو بکنیم یا نه بذاریم همینجوری بمونه. چقدرم روکش دارن، بس دیگه. بیا الان چیز شد، الان سیلور شد اینجا. What the fuck؟ کنده نمیشه. آقا واقعا نمیدونم چرا اینقدر روکش اینجا زدن. واقعا من نمیدونم. دیگه کندم دیگه تو کامنت ها ننویسید. دیگه مجبورم همه رو بکنم. اوکی، حتما تو کامنت ها برام بنویسید که این سطح سفید باشه بهتره مثلا الان با روکش یا اینکه کلا بکشیمش که سیاه بشه. این از آشپزخونه این خونه و بچه‌ها این آشپزخونه قراره که خیلی تغییر بکنه. و قراره که اینجا یه اوپن خیلی خوشگل درست بکنیم که اینجا مثلا آشپزخونه‌مون باشه، اینجا بتونیم آشپزی بکنیم، دیگه اونجا آشپزی نکنیم. کابینت‌های مدرن بذاریم. خیلی تغییرات قرار انجام بدیم. بچه‌ها جای بعدی که میخوام بهتون نشون بدم بازم آشپزخونه است و اینجا ما یه فضا داریم که آدم میتونه یا میز ناهارخوری اینجا بذاره، خب که مثلا آشپزی کردی مستقیم اینجا ناهار بخوری. ولی من اصلا اهل میز ناهارخوری نیستم. من یا رو زمین غذا میخورم یا رو مبل. اکثر مواقع اینجا یا اینکه پشت سیستم. واسه همین ایده‌ای که من دارم اینه که اینجا یه دونه مبل کوچیک بذاریم، بعد یه میزم اینجا بذاریم که غذا اگه مثلا آماده شد چیزی شد بیایم اینجا بشینیم راحت رو مبل برای خودمون غذامون رو بخوریم. بعد یه ماشین لباسشویی من خریدم که ماشین لباسشویی اینجا گذاشتم. خب بچه‌ها یه چیزی که من خیلی دوست داشتم این بود که گارتن ما دقیقاً همین پشته و از آشپزخونه میتونید خیلی راحت اینا رو بکشید بالا و البته اصلا میتونید بالا هم بذارید چون امنیت اینجا خیلی زیاده. از آشپزخونه خیلی راحت آدم میتونه بره توی باغچه مثلا برای خودش بشینه اینجا کباب بزنه، کباب درست کنه، آتش بازی کنه، همه کارو میشه کرد. اینجا هم بچه‌ها یه دونه حالت سایبون مانند داریم که فرق داره با اون سمت مشکیه تاریکه ولی اینجا خیلی روشن‌تره. تنها بدی که داره اینه که اینجا پوشیده نیست. حالا ما کلا یا سایبون اینجا رو می‌خوایم عوض بکنیم جزء ایدای دیگه است یا اینکه اینجا رو موقتا بپوشونیم که بارون از اینجا نیاد داخل. اینم از باغچه این خونه که قراره کلی تغییرات توش ایجاد شه و همین زیبایی پشت سرمون هم که می‌بینید آشپزخونه است دیگه. و یه چیزی که بهتون نشون ندادم فکر کنم اینجاست. چیزی که می‌خواستم بهتون نشون بدم اینه که بچه‌ها ما اینجا می‌دونه حالت کلبه کوچیک داریم و آتش‌خالمون رو می‌تونیم بذاریم این داخل دیگه. و برای اینجا بچه‌ها کلی برنامه داریم قراره که خیلی خوشگلش بکنیم، رنگش رفته، خیلی قراره بازسازی بشه که اینم ویدیوش به زودی میاد بیرون. درسته این باغچه کوچیکه ولی خب آدم یه تیکه این سمتو داره، این سمت هم آدم داره که به نظر من کافیه برای کاری که من دارم میکنم اینجا، کاری که قراره بکنم کاملا اوکیه. بچه‌ها این خونه دوبلکسه و بریم بالا رو ببینیم. بالا رو ببینید خیلی بیشتر خوشتون میاد. آقا یادم رفت تعارف کنم. بفرمایید شما جلو برید. جان من شما جلو برید. بچه‌ها پلای این خونه مال همون 20 سال پیشه. پلاش اوکیه ولی به نظر من این پلا میتونن عوض بشن. مثلا پلایی که شیشه‌ای ان یا چه میدونم فرمشون یه ذره فرق دارن. خب به طبقه بالا که میرسیم خیلی دیگه قضیه فرق میکنه. بچه‌ها اینجا پذیرای این خونه است که فکر کنم پذیرای این
خونه تقریبا 70 متره. این قسمتش یه کوچولو حالت شیرمونی مانند داره، ولی اوکی، جوری نیست که آدم بخواد اذیت بکنه و پذیرش خیلی بزرگه. یکی از آیتمایی بود که من خیلی خوشم اومد و دلیل اینکه من چرا از اینجا خیلی خوشم اومدم اینه. یه شومینه آدم این بالا داره که من عاشق آتیش شومینه‌ام و به نظرم خیلی خفنه. آدم میتونه چه میدونم تلویزیونشو بذاره اینجا، مبلشو بذاره اینجا و شب بشینه اینجا پای شومینه برای خودش راحت چیل کنه و فیلم ببینه. دمشون گرم بچا، چوب آمادن برامون گذاشتن. این شومینه بچا یه ذره قدیمی طوره، مثلا بالاش میشه کتری گذاشت. اینم باحاله، ولی حتما نظرتون برام برسید که شومینه مدرن بذارین یا همین استفاده کنین. به غیر از اون آدم اینجا یه فضای خیلی بزرگ داره. خیلی راحت اینجا یه میز بیلیارد میتونی بذاری، چه میدونم یه همه کار میشه این گوشه انجام داد. اصلا میتونم پیسیمو اینجا بذارم، اینجا بشینم برای خودم کار کنم و آدم از اینجا میتونه برای پذیرایی استفاده کنه. مبل بذاره، شومینه هست، اون پشت تلویزیون بذاره. خیلی باحاله. ویویی که آدم داره یه لحظه بیاره جان من، این ویو خداییش خفن نیست، مخصوصا امروز که مثلا آفتاب زده و از من که خیلی باحاله. اینجا الان چون پاییز زمستونه اسبا نیستن اینجا. چند تا اسب فکر کنم مثلا در پنجره تو وا می‌کنی، روبرو پنجره‌ات اسبا دارن، کلی اسب. آره برای خودشون دو هم واسه خودشون خیلی تو هم براشون دست میزنی مثلا. خیلی باحال. همه چی پرت می‌کنی. خب اینم از پذیرایی ما. بریم سراغ اتاق بعدی، اتاق مورد علاقه من. این اتاق هم نمیدونم از کجا شروع بکنم. بچه‌ها این اتاق خیلی بزرگه، کفش موکت داره. تصمیم گرفتیم که از این اتاق برای باشگاه، یعنی اتاق جیم، اتاق تمرین استفاده کنیم. بچه‌ها اینجا قراره که کلی دستگاه ورزشی بذاریم، از این گوشه تا اون گوشه. همه رو سفارش دادیم و به زودی به دستمون میرسن. و ایده دوم این بود که این قسمت رو دقیقاً این دیوار رو دو تا کمد لباسی کنار هم بذاریم. خب فکر کنم عرضشون تقریبا 4 متر و نیم بشه و کمد لباسی همشون جلوشون آینه داشته باشه، هم بشه اتاق لباس هم اتاق باشگاه. اینجا بچه‌ها یه دونه اتاق داریم، از اتاق که نه بیشتر میشه گفت انبار تو اتاق، چون که این خونه زیر زمین نداره و آتشخوارامون رو نمیتونیم بذاریم تو زیر زمین. واسه همین تصمیم گرفتیم که اینجا رو انباریش بکنیم و میتونیم کلی قفسه اینجا بزنیم که تو اون قفسه‌ها مثلا ابزارامون رو بذاریم، جرو برقی رو بذاریم و وسیله‌های اینجوری رو بذاریم. اینجا نیاز به بازسازی شدید داره. ببینید همه جا اصلا میخه، رو دیوار میخه. بیا من ماشینم میخ در میارم. بچه‌ها اینجا دیوار کاذبه، ببینید قشنگ معلومه که خودشون ساختن. ولی نظری دارم، ببینید این تقریبا 1 متر و 20 تا 1 متر و 30 سانته. نظر شما چیه؟ به نظر شما این اتاق رو برداریم اینجا رو یه تیکه بکنیم یا اینکه این خوبه مثلا به عنوان انباری از اینجا استفاده بکنیم و معمولا درش هم اینجوری ببندیم خیلی خوبه و بذاریم اینجوری باشه؟ حتما برام نظرتون توی کامنت ها بنویسید و اینم یادتون نره که من همه کامنت ها رو میخونم. این از اتاق اول. البته پذیرایی اتاق خلاص دو تا اتاقش کنیم. پس بچه‌ها بریم سراغ اتاق سوم. خب بفرمایید. آقا اینجا یه اتاق کوچیک داریم که نسبت به اتاق‌های دیگه من به این اتاق میگم کوچیک، در حالی که اون اتاق اونقدر کوچیک هم نیست. ایده‌ای که من داشتم این بود که این اتاق رو به عنوان اتاق کار استفاده کنیم. مثلا میز کامپیوترمو، البته اینجا که یه ذره شیب داره اینجا بذارم. میز کامپیوتر مثلا اینجا بذاریم بغل پنجره و ویوی اینجا زیاد خوب نیست ولی اوکی، چون معمولا وقتی که کامپیوتر رو روشن می‌کنم مثلا پرده رو می‌کشم و به بیرون نگاه نمی‌کنم. و اینم بهتون بگم که این همسایه که اینجا زندگی می‌کنه قراره که تابستون این دیوار خونه‌ش رو کلا رنگ بکنه، رنگ سفید بزنه و ویو اینجا یه ذره خوشگل‌تر میشه. بعد از اون بهتون قول میدم که تا سال دیگه این خونه اصلا زمین تا آسمون تا الان فرق کنه. نظرتون حتما تو کامنت بنویسید و اگه من اصرار دارم که نظرتون تو کامنت بنویسید، چون که بچه‌ها اینجا خونه خودتونه و ما هم تازه می‌خوایم شروع کنیم اینجا رو بسازیم و هر ایده‌ای که شما بدین همه رو من میخونم و اگه خوشم بیاد از اون ایده حتما همون کارم انجام میدم. حالا بریم سراغ قلب خونه. اگه گفتی کجا؟ آشپزخونه. نه آشپزخونه رو که نشون دادیم، توالت دوم. توالتی که من چراغ شعل بزنم، من عاشقشم. کف اینجا بچه‌ها سیستم گرمایشی داره دقیقاً مثل کف آشپزخونه و از این گوشه اگه بخوام شروع کنیم یه توالت داریم. اینجا ما یه دونه حمام کوچیک داریم. اصلا جا میشم این داخل همین؟ جا میشم؟ نه تکون نمیتونم بخورم دیگه. ما زیاد ما این توالت رو برداریم بذاریم این گوشه و این حمام رو کلا برش داریم یه حمام مدرن با شیشه از اینجا بزنیم تا اینجا. و این چیز خوبه توالت اینجا اینه که هم کفش سیستم گرمایشی داره هم که شوفاژ داریم. تو زمستونای سرد آلمان خیلی این آپشن خوبه. به غیر از اون یه دونه وان حمام هم اینجا داریم. اینم برای من کوچیکه. اگه شما موافق باشید کلا می‌خوایم اینجا برداریم و اینجا یه دونه جکوزی کوچیک بزنیم. یه جکوزی که از اون گوشه بیاد تا این گوشه. یه جکوزی 2 نفره خفن. شبا من و امیر بریم تو اون جکوزی، البته با لباس. عمرن اگه بیام. چه جالب. اینم فشار بدی باز میشه و به اینجا ما یه پریز برق و چراغ هم داریم. موقتا اوکی ولی در آینده همه رو قرار عوض کنه. خب بچه‌ها بریم سراغ اتاق اصلی که اتاق آخرمون هم هست. اینجا یه دونه تخت قرار میگیره. همش کلم میخوره به اینا، عادت نکردم. زن اینجا اگه بخوام شب بلند میشم با
کلم میخوره به اینجا. آره یه دونه تخت قرار بذاریم، یه کمدم برامون گذاشتم، دمشون گرم، ولی مطمئن نیستم که نگرش دارم یا نه. من کمد لباسی دارم که از خونه قدیمی میارمش اینجا و اینم از اتاق آخر تمام شد رفت. یه چیز خاصی نداریم، ولی اینجا رو ببینم چقدر میخ. من این همه میخ توی دیواره به این کوچیکی تا حالا ندیده بودم تو زندگیم. و یه دونه میز تلویزیون هم داریم که اینم اصلا خوب نیست، اصلا نگرش نمیداریم. خب بچا اتاق آخر اگه گفتید کجاست درست حد زدید، بالا سرمونه. ولی خب اصلا یاد فیلم‌های ترسناک نیفتید. بار اولی که اومدم اینجا من خودم یاد فیلم‌های ترسناک افتادم. خب بچا اینم از اتاق آخر ماست. بعد بیشتر بدیش پایین. آره راست میگی. ما بلد نیستیم بچا، بار اول من دارم استفاده میکنم. خودتون اصلا ببینید این اتاق فعلا قابل استفاده نیست، چون هر سری بخوای بری داخلش مجبوری اینو در بیاری با این پله بری بالا که هم خطرناکه هم که جالب نیست. واسه همین اولین کاری که ما باید بکنیم اینه که اون بالا رو تمومش بکنیم، چون اون بالا واقعا یه خراب است. ولی خب خیلی ایده اینجا سخته، خیلی نمیدونم اصلا خیلی راحت نمیشه این کارو انجام داد. یا بعد ایده شما رو تو کامنت ها بخونم که چطوری میشه اینجا رو درست کرد، یا اینکه باید با یه پله ساز صحبت کنم بیاد اینجا رو ببینه و امیدوارم که بتونم درستش کنم. ولی بیشتر دوست دارم ایده شما رو بدونم. اول اصلا من برم بالا. آقا امیر رو ببینید بچا داره میاد بالا. به من اینجا رو ندیده بودم. تو ندیده بودی؟ من یک بار اومدیم خونه رو بخریم اینجا رو دیدم. خیلی هم بزرگه. بچا این اتاق فکر کنم اینجام تقریبا 70 متر باشه. کل زیر شیربونی این خونه است. ولی خب هنوز خیلی کار داره. مثلا این پشم شیشه‌ای که اینجا می‌بینید اینا معمولا باید کاشته بشن به دیوار. سقف خونه باید اوکی بشه. تمام این کارا باید انجام بشه و بعدش این چوبایی که دقیقاً زیر ما هست از این چوبا بعد اینجا کاشته بشن و بعد کاغذ دیواری باید بزنیم. خیلی اتاق کار داره. خیلی کار داره. بچا ببینید که اینجا چقدر بزرگه. یعنی اگه ما بتونیم پله اینجا رو درست کنیم، این اتاق رو اوکیش کنیم، کاغذ دیواری بزنیم، عایقش بکنیم، کف و لامینات بندازیم، همه چیزشو شیک و خفن بکنیم، وقتی که اینجا رو خوشگل کردیم، به نظر شما اینجا رو به عنوان استودیو یوتیوب استفاده کنیم یا اون اتاقی که پایین بود؟ نظرتون رو برام دوباره توی کامنت ها بنویسید. همین خیلی جالبه. مثلا این چند تا تیکه از این سرامیکاست که توی توالت به کار رفته بود، توی توالت حمام و یه دونه سوسکش مرده. میبینی؟ بعد اینجا بچا یه تیکه از دودکش شومینمونه که رد میشه. اینجا رو که اومدیم بسازیم، حالا اینجا رو بعد اوکیش بکنیم. وای من این گوشه رو ندیدم. برای شومینه که نیست، ولی نمیدونم این برای چیه. بچا این دره مال آشپزخونه خونه پایینه. بعد تمام این آتش‌خاله که اینجا میبینید من تا حالا ندیدم. من واقعا نمیدونستم. مثلا نمیدونم تو این چیه. خب بچا اینم از اتاق بالا و این بود از خونه جدید. اگر اتاق هم ما بسازیم، این خونه تقریبا یعنی هم این واحد هم واحد پایینی با این اتاقی که اینجا میبینید همه رو با هم حساب کنیم خونه تقریبا 280 90 متر میشه و این اتاقو که ما خریدیم، این اتاق در واقع یه هدیه بود به ما. خب چون یارو گفتش که این خونه در اصل 4 تا اتاق توی واحد داره، 3 اتاق توی واحد دیگه و گفتش یه اتاق دیگه داره، ولی من اینا رو تو قرارداد اینا نمی‌نویسم. گفت چون که هدیه است، اگه دوست داشتی از اینجا استفاده کن، اگه دوست نداشتی اونو ببند، فقط از اتاقایی که پایین هست استفاده کن. ببین چرا این حرفو زد؟ می‌خواستم بذارم تو سرش بگم اینجا خیلی کار داره، قیمتو بیاد پایین. الان من چطوری برم پایین الان؟ اینم شله. ولی خب خوبش اینه که ببین اینجا یه پریز برق و یه چراغ هم برامون زدن. پشت برو، از پشت. راست میگی اینجا بعد از پشت بریم. چقدر خوبه از پشت. نه واقعا از پشت خیلی بهتره. راست میگی. حرفی نمیزنم. خب بچا امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. عشق منید، اشوه‌گرید. بچهای ویدیو دیگه خدافظ. خیلی وقت بود که منتظر این صحنه بودم. با دمشون ولی گرمی. همه چی برام گذاشتن. بیا. من از بچگی عاشق شومینه بودم. من تو فیلم‌ها می‌دیدم مثلا یه خونه بزرگ یه شومینه روشن می‌کنه تو زمستون. خیلی حال میده. و اگه جای شما احساس می‌کنید که من دارم فخر می‌فروشم یا چیزی، لطفاً به دل نگیرید چون که اصلا اینجوری نیست. واقعاً این خونه خودتونه و بدون شما من واقعاً به اینجا نمی‌رسیدم. یعنی من هم تو یوتیوب فعالیت می‌کردم، هم الان تو آلمان 7 ساله که سر کار می‌رفتم. من 7 روز هفته سر کارم. این یه روز استراحت ندارم. یه روز بخوام استراحتم بکنم میشینم کاری عقب افتادم انجام میدم. ولی خب بعد از هر تلاشی آدم به خواسته‌هاش هم میرسه. جان شومینه میران امکی به چه حسی داری اولین آتیش شومینه خونت رو روشن می‌کنی؟ الان بعد زنگ بزنم به مامانم و همه اینا رو بهش نشون بدم.